عجیب ترین مواجهت با طرفدار؟ والا من یه جا وارد شدم، چند نفر نشسته بودن، یه دفعه در باز شد، یه آقای همچین هیکل بزرگی اومد داخل، تا من دیدم عمو پورنگ چطوری؟ خانم من تو بغل شما عکس داره. گفتم ببخشید متوجه نمیشم. گفت آره اتفاقا الو فلانی اسم خانمشو یادته تو بغل عمو پورنگ نشستی عکس گرفتی سوم ابتدایی؟ گفتم بله. بعد حالا عمو میشه من بیام تو بغلتون عکس بگیرم؟ گفتم آقا ول کن دیگه. سوم ابتدایی همون موقع دیگه، مثلا از این نهضت سواد آموزی رو نبوده که بعد نه عزیز من نشست رو پای من گفت همینجوری عکس بگیری به خانم میخوام نشون بدم. آقا پام درد گرفت، 100 کیلو وزن داری. میخواد عکسی که خانومش تو بچگی گرفته رو بازسازی کنه با شما. آره دقیقاً گفت منم میخوام مثل ایشون. یه زن و شوهر تازه مثل ازدواج کرده بودن، آقای خیلی همچین با جذبه اومد به خانم من گفت عمو پورنگ. آقا گفت حسودی شد. گفتم که آره نه حسودی که گفتم شما جفتتون عزیزای من هستین قربونتون برم. چه اینجا نگاه میکن؟ گفت نه بفهمید به خانمش بفهمید. شاکی شده بود که خانمش چرا طرفدار شماست؟ در اصل که همشون مثل بچهای منن. همشون؟ نه پس نشون. نه. چند وقت پیش رفته بودم یه مجلس ترحیم بود، می‌خواستم میام بیرون، یکی از طرفداراتون آره یکی از دوستان در کولت سن فوت کرده بود. نه